سلام دوستان، این ویدیو مجموع تمام قسمت‌های سفر گرجستانه که میتونین به صورت یکجا ببینید. امیدوارم لذت ببرین. خب من بالاخره رسیدم هتل. این اتاقشه، الان نشون میدم. ولی خب تجربه اول که به تور لیدرها اطمینان نکنید. همون اول تلکتون میکنن 60 تا $5 تور فروخت به من، تورای مختلف. حالا حساب کتاب بکنم. و سیم کارت رو هم خیلی بهتون گرون میده. بهتره که خودتون بخرین. حالا به من گفت ما به سیم کارت میدیم، یه جورایی گول زد. بعدش که اومدیم گفتش که سیم کارت هم میشه 15 لاری، در صورتی که من با 15 لاری میتونستم یه سیم کارت بخرم که 4 گیگ 10 گیگ اینترنت داشته باشه. الان این 1 گیگ اینترنت داره. حالا ببینید چی میشه. یکم استراحت کردم. بعد الان 2 تا کار بکنم. یکی این که برم یکی از جای تاریخی رو ببینم. دوم این که این سیم کارتی که به من داده اینترنتش خیلی کمه. اینترنت هم برم از اگه پیواکسی پیدا کنم شارژ کنم و بعد تا شب بگردیم دیگه. کلاه‌ام به خاطر این گذاشتم که هوا بارونیه. الان بارون میاد حسابی. من نمیدونم این بنز این چه شکلی میشه. خیلی معماری شبیه شمال ایرانه. الان که این شکلی بوده. خب من اومدم الان اینترنت شارژ کنم به این دستگاه میگن پیباکس. حالا نمیدونم پول رو از کجا باید بندازم. باید اینجوری کنم. اینم 7. این الان تازه پول رو پرداخت کرد. خب اینترنت رو شارژ کردیم. الان میتونیم با خیال راحت هر چقدر خواستیم اینترنت مصرف کنیم. اینجایی که دیده نمیشه ولی اون سمت میشه ناریقله و سمت تاریخی شهر میشه. بعد من در عجبم که توی این هوای بارونی بعضیا با لباسای نازکی میان میگردن. خیلی عجیبه. با اینجا راننده هم خیلی بی‌عصابن. از ایران هم بی‌عصاب‌ترن. آره داشتن فیلم میگرفتن، پلیس بهم گفتش شاید نمیدونم یه چیزی گفت دیگه. گفت چیکار میخوای بکنی از این حرفا؟ الان دارم میرم به سمت رودخانه کورا یا کوروش. جالبه که این رود میریزه به دریای خزر. از کشور گرجستان و آذربایجان هم رد میشه. فردا میام اون تلکابین رو سوار میشم. اون تلکابینه میره بالا میره تا اونجا و ناریقلعه. مجسمه مادرم انگار همونجا هست. اونم که پل صلحه. این بالونه رو من توی فیلم ها دیدم ولی به نظرم خالی بندی میاد.
رودخانه کورا. نمیدونم به خاطر بارونه یا اینکه این کلا این بوه هست، یه بوی لجن مانندی میاد، نمیدونم به خاطر چیه این بوه. احتمالاً بارون که رودخونه رو گل و شلی کرده این بو در میاد. قسمت تاریخی شهر رو به قسمت جدید شهر متصل میکنن. یه قسمت تاریخی پشت سر منه و شهر جدید هم تقریبا روبرومه. اما خب تو گسترش‌های جدید شهر که در امتداد رود شهر گسترش پیدا کرده، دیگه مقدار این قدیم و جدید قاطی شده، ولی فکر می‌کنم هسته تاریخی شهر پشت سر منه که و حمام‌های آب گرم و نمیدونم ساختمان‌های قدیمی و مسجد جمعه و اینا قرار دارن، به جز این که در قسمت روبرو کلیسای تسلیس قرار داره و کاخ ریاست جمهوری. این سال 2010 به دستور شهردار تفلیس تأسیس میشه که همونطوری گفتم به قسمت جدید و قدیم شهر رو با هم متصل کنه. طراحی پل هم کار یه معمار ایتالیایی بوده به اسم میشل دیلوچی. پل رو تو ایتالیا از پیش میسازن و سازش رو منتقل میکنن اینجا سرهم میکنن و خب ما نمونه های آوانگارد این چنینی تو خیلی از بافت‌های تاریخی میبینیم دیگه. معروف ترینش هم اون هرم شیشه‌ای موزه لوور که همیشه به این نوع کارها یه سری انتقادا میشه، یا مثالی که برای خود همون هرم شیشه‌ای موزه لوور میزنن، میگن مثل خنجر شیشه‌ای در قلب تاریخی پاریسه. ولی خب نه عناصر نشانه‌ای خاصی میشن دیگه. این طراحی‌های مدرنی که خیلی جاها تو بافت‌های تاریخی می‌بینیم میشن یک المان نشانه‌ای. راجع به خود گرجستان بخوام چیزهایی رو توضیح بدم یا چیزهایی رو تعریف کنم، زبان گرجی جزء 10 تا زبان قدیمی دنیاست، یعنی جزء 10 تا زبان با بیشترین قدمت در دنیاست و یکی از 16 تا دبیره‌ای هستش که تو کل دنیا وجود داره. دبیره همون سامانه نوشتاری یا الفبای خودمونه یا همون رسم الخط. مثلا فارسی یه نوع دبیره است یا حروف لاتین رو میتونیم بگیم یک نوع دبیره هست. خود کشور گرجستان حکومت‌های مختلفی داشته. گرجستانی که ما الان میشناسیم سال 1991 تشکیل شد، یعنی بعد از اینکه حالا کار جماهیر شوروی از هم میپاشه سری از کشورها مستقل میشن و گرجستان هم یکی از این کشورها بوده.
جالب. الان این ماشینا همشون وایسادن به خاطر اینکه یک نفر تو خط آبه. اینجا خط آبه، اینجا یه نفر اونجا چراغو زده بود برای اینکه رد شه و تمام این ماشینا ثبت شده بودن که این نفر بیاد رد شه. اولین غذایی که سفارش دادم خاچاپوری بود. خاچاپوری یه غذای سنتی گرجستانه که نوع معمولیش در میان مردم گرجی به اسم خاچاپوری ایمرتی معروفه که یه نون پر شده از پنیر، همون پنیر ایمرتی، و خاچاپوری خب انواع مختلفی داره دیگه، نمیدونم کوبداری، آجارولی، ایمرتی، ایمرولی، که نوع معمولیش همون خاچاپوری ایمرولیه که با پنیر پر میشه. این نوع از خاچاپوری هم که من سفارش دادم خاچاپوری آجارولیه که به شکل قایق درش میارن و وسطش پنیر و تخم مرغ خام میذارن. شما باید اینو هم بزنین و با همون حرارت خودش اون تخم مرغ هم پخته میشه و با اون نون دورش میتونین میل کنین. میگن که این غذا یه جوری ملیه که به عنوان شاخص تورم هم حتی ازش استفاده میکنن. روز اول سفر من به همین منوال تموم شد و صبح روز بعد حرکت کردم به سمت کلیسای تسلیس یا سامبا. کلیسای تسلیس با 87 متر ارتفاع بزرگترین کلیسای ارتدوکس گرجستانه و گنبد طلاییش تقریبا از همه جای شهر تفلیس دیده میشه.
بازدید از بیرون کلیسا مجانیه، ولی برای اینکه داخل کلیسا رو بازدید کنین مردها باید شلوار بلند بپوشن و زنها هم باید شونه هاشون رو بپوشونن و بازوانشون پوشیده باشن. این کلیسا که به اسم سامبا هم شناخته میشه که در زبان گرجی همون تثلیث یا سگانه معنی میده، سال 1995 شروع ساختش بوده و سال 2004 هم اتمامش. از نظر مساحت ساختمان این کلیسا جزو بزرگترین بناهای مذهبی دنیا محسوب میشه. اینجا کنار هر کدوم از این تابلوها انگار یه دونه چیز هست، دعا هست که میبینم میان وای میسن کنار این تابلوها و یه دعایی میخونن. این شمع رو هم روشن میکنن، حالا حالت دعا هم شام قهیان ما الان اینجا دارن شمع روشن میکنن. خاکستر رو شمع رو داره صاف میکنه.
حالشونه، تا حال عدالت بهشونه. تو تفلیس خیابون‌های اصلی معمولاً زیرگذر دارن و خیابون‌های فرعی تر هم خط عابر پیاده دارن و از پل عابر خبری نیست. اگر از جای غیر از خط عابر و زیرگذر رد بشین جریمه پلیس در انتظارتونه و زیرگذرها هم بعضیشون بازارچه دارن و بعضی دیگرشون هم با نقاشی‌های دیواری تزیین شدن. رفتیم با کلیسای سامبا یا تسلیس رو دیدیم، چطوری که الان دارم میرم برج ساعتیه که برای یه تئاتری ساختن اینو و از اول انگار حالت برج قصه های شاه و پریان ساختن، چه ذره کج و معوجه، ولی خب من خودم وقتی دیدمش اولین چیزی که به ذهنم رسید اون خونه ویزلیا بود توی کتاب هری پاتر. یعنی عکسشو که دیدم اولین چیزی که به ذهنم رسید این بود. اینجا دیگه خیابوناییه که توش قشنگ فعالیت‌های شهری جریان داره. میوه میفروشن، ایستگاه اتوبوس، حالا مردم دارن میرن و میان. اینم برج ساعت معروف در برج ساعت کج که میگن بزرگترین و کوچکترین ساعت شهر هم توی همین برج. حالا دارم پیداش کنم ببینم. یه سری هم کاشی‌های مختلف روش داره. سر ساعت 12 از اون دره انگار یه دونه پری در میاد و زنگو به صدا در میاره. این بزرگترین ساعت، این هم انگار کوچکترین ساعت شده.
برج ساعت کج دیدیم. این یک کلیسای همون کنار همونجا پورا کلیسای کوچیکه دیگه. این کلیسای کوچیکه جای مسجدهای ما همونجا هست، ولی بعضیشون تاریخی هم میذاره. موهینا شراب فروشی هم پر شراب. خب گرجستان من بگم متاسفانه یا خوشبختانه، چون من اهل مشروب اینا نیستم نمیخورم، ولی خیلی معروفه به شراب انگور و حالا تو این قسمت هایی که تاریخیه خیلی شراب فروشی هست. این هم تایلای یادگاریه. بعد از دیدن برج ساعت هم رفتم کمی در هتل استراحت کردم و برای شب هم تور شام گرجی نوشته بودم که خب غذاهای سنتی گرجی رو سرو کردن و همراه با رقص‌های سنتی گرجستان، که حالا این اولین غذایی که به صورت دسر روی میز قرار داشت اسمش بادیرجانی بود که همون بادمجون خودمون بود. داخلش گردوی آسیاب شده قرار داشت و روش هم که خب انار گذاشته بودن. ماما میدونم که الان بعدا همین غذا رو بهم میدی و میگی که همین غذا رو تو رستوران بهت میدن 500,000 تومان. در کل غذاهای گرجی، غذاهای سنتی گرجی یه مقدار شباهت داشت به غذاهای ایرانی و خوشمزه هم بود، ولی خب یه مقدار شورتر از ذائقه ما بود.
دیشب رفتیم شام گرجی، بد نبود، جالب بود. 5-6 نوع غذای سنتی گرجستان رو سرو کردن، فیرات، بعد رقص زنده هم داشتن. روز الان میخوام برم ترمله هوایی سوار شم، همون تلکابین خودمونه، اونطور این اسمشو نوشته ترمله، میبره تا مجسمه مادر. میتونی اونجا مجسمه مادر رو ببینی، ناری کالا رو ببینی یا ناری قلعه. بعد بیاید پایین، حالا راه چیزای دیگه ای هم هست، اونا رو بریم ببینیم چی میشه. امروز هوا خیلی خوبه، بارون نیست، گرم هم نیست. Hello, I want a one-way ticket. خب برای مسیر یک طرفه یه دونه کارت مترو داد که حالا گفت 450، یعنی 4.5 لاری شد. ولی حالا من تو اینترنت می‌خوندم یه دونه سفرش 2.5 لاری بوده، احتمالاً مثلا یه 2 لاری هم پول کارت گرفت. این که پل صلحه، یه بار رفتیم دیدیمش، این بالون هم دیدم یکی دو بار میرفت بالا. این ور کلیسای متخیه، اونم لاری قلعه هست. بعدش از این راهنش اومد پایین. هم مجسمه مادر، این مجسمه توی دستش پیاله است که حالا به معنی مهمان نوازی و غذا و شراب و از این داستان ها، و یه شمشیرم گرفته جلو خودش، جلو جای خاک بر سریش، یعنی این که درسته ما مهمان نوازیم ولی دشمن حواسشون باشه که ما شمشیرمون هم از رو بست. این دست چپش پیاله است و دست راستش هم شمشیر. الان داریم میریم به سمت ناری کالا یا ناری قلعه. اونه
این قلعه رو توی قرن 4 میلادی ساختن و تا مدت‌ها یکی از نفوذناپذیرترین قلعه‌های اینجا بوده. اینا پله ها رو میبینید؟ این پله ها خیلی ترسناکه، منم کیف میفهم چیزه. ولی بذار برم. خیلی تیز پله هاش. چقدر بلنده، هیچی هم حفاظ نداره. احتمالاً از اینجا قیر داغ میریختن رو سر دشمناشون. ببین باد انقدر شدیده از جلوی اینا که رد میشه باد. یه چیز جالبی که هست، هیچ کدوم از جاذبه های توریستیشون بلیت نداره، یعنی همینجوری شما
مجانی میتونی بیای تو، حتی گیت و نگهبان و از این چیزا هم خبری نیست. آقا اینجا آدم در شرایط عادی نمیتونه بیاد. معلومه که خب این چند قرن این قلعه دست نخورده باقی میمونه. خب دیگه اینجا تمام شد. خب اینم مسجد جمعه است، یه مسجد دو محرابیه که در نوع خودش خب کم نظیره، احتمالاً حالا جاهای دیگه باشن، ولی خب این مسجد 2 تا محراب داره. اول برای سنیا بوده که حالا یه سری اتفاقات و اینا همون امام جمعه یا شیخ مسجد اجازه میده که شیعه ها هم یه پرده بکشن، یه قسمتش رو محراب کنن برای خودشون و هنوز هم این مسجد 2 تا محراب داره. جایی که الان هستیم پارک حیدرعلیوفه و اینم مجسمه حیدرعلیوفه. هر روز انگار این گلا رو میارم پای مجسمه میذارم.
اینا هم حمام های آب گرم یا سولفور هستن. اینا خودشون میگن حمام سولفور، اما همون چشمه آب گرم. تندیس معروف اون شاهینگ اون سلطانشون بوده که میره میفته توی چشمه و وقتی میخواست حالا قرقاول شکار کنه میفته توی چشمه و اون وقتی میرن درش بیارن میبینن قرقاول در سر اون گرمای اون چشمه آب گرمه پخته شده. پلا رو بهش میگن پل عشق که زوجها میان قفل میخرن، دوتایی اسمشون رو مینویسن و میبندن به این پله که مثلا تا ابد با همدیگه بتونن با هم زندگی کنن یا در واقع آرزوی رابطه طولانی میکنن با این کارشون. این هم آره یه دونه باز از همون پلای پایین قفلاش به جای زرد و برنزی قفلای شکل قلبی داره. اینی هم که پشت سرمونه همون از حمام‌های استثنای آب گرمه، خیلی شبیه مسجدهای ایرانی. سیر تحول این چشمه‌های آب گرم نشونه داستانه. Hello. Museum. Yes. This is territory, beautiful museum. Yes. Museum is inside. There inside here, Pampulari was visiting here.
If you want walk here, if Okay. you want be here, Yes. if you want enter also inside Tulari Coast. Tulari. Yes, you can drop coin here. Here. Yes. راهنمای موزه توضیح داد که قدمت این کوزه ها به قرن 5 میلادی برمیگرده، یعنی همزمان با حکومت ساسانیان در ایران، و این ظرف های لاآبدار هم مربوط به قرن 10 میلادی هستند. Archaeologists found them underground. Inside is dig. Archaeologists excavate in this city oldest bathhouse. Come, I'll show you. و میگفت که در ساختمان کناری با یک سری حفاری حمام‌های تاریخی شهر رو کشف کردند و بعد هم از من خواستش که همراهش برم تا حفاری هایی که در حال انجام بود رو نشونم بده. It's the 3rd century. 3rd century. 3rd century. It's a It was a sulfur bath. sulfur bath. Here. And dig in that direction now. It's a just half. این حفاری ها طبق توضیحات راهنما حمام های آب گرم متعلق به قرن 3 میلادی هستند و حفاری و اکتشاف در این سایت همچنان ادامه داره. جایی که داخل دیدیم گفت اینا مربوط به قرن 3 میلادیه و حفاری هنوز ادامه داره به سمت همون جایی که نشون داد، به سمت زیر اون جایی که ما وایساده بودیم. Thank you very much, sir. Goodbye. Have a good day. در حال حرکت به سمت کلیسای متخی بودم که یک فضای کوچیک کنار آب توجهم رو جلب کرد و رفتم که یک سرکی بکشم. فضای دنج و آرومی بود و به نظر می رسید که کاربرد مذهبی داشته باشه. زمان ادیت ویدیو یک جستجویی کردم و متوجه شدم که اینجا هم یک کلیساست و متعلق به یک شهید مسیحیت به اسم ابوتفلیسیه.
ببینید شارژ تسلا برقیه. بریم کلیسای متخیر هم ببینیم، بعد بریم خونه استراحت کنیم. حالا شب. کلیسای متخی از نظر موقعیت قرارگیری در نقطه منحصر به فردی قرار داشته و هنوز هم داره. مشرف به رودخانه کورا و بر روی بستر صخره‌ای. این کلیسا در قرن 13 میلادی و به دستور پادشاه وقت گرجستان ساخته شده. این تندیس متعلق به واختانگ گرگاسالی یا واختانگ گرگسر از آخرین پادشاهان گرجستان باستان در قرن 5 میلادی بوده. واختانگ نزد مردم گرجستان محبوبیت زیادی داره و مراسم روز گرامی داشته این پادشاه هر ساله در گرجستان برگزار میشه. اما کلیسای متخی در طول ادوار مختلف پستی بلندی‌های زیادی داشته. در زمان حکومت شوروی دستور تخریب همه کلیساها رو میدن. این کلیسا هم در معرض خطر نابودی قرار میگیره، اما تخریبش نمی‌کنن و به عنوان سالن تئاتر ازش استفاده میشه. بعد از فروپاشی شوروی دوباره به کارکرد اصلی خودش برمیگرده و به عنوان کلیسا مورد استفاده قرار میگیره. جایی که الان داریم میریم یکم متفاوت با جاهایی که قبلا رفتیم و یه جورایی از جنبه‌های مدرن تفلیس و گرجستانه. اینجا موزه ایلوژن و هولوگرامه. هولوگرام به یک تصویر سه‌بعدی میگن که با نور یا لیزر ایجاد شده باشه و ایلوژن هم در زبان فارسی یعنی توهم، اما لغت خطای دید از نظر معنا برای این مورد یا برای این موزه درست تره. خب این موزه هولوگرامه. از دور دیده میشه یا نه جالبه. من داشتم اشتباه میرفتم. این شروع موزه است. حالا گفت اول اینجا رو نگاه کن.
این هولوگرام نکته جالبی که داشت این بود که پرسپکتیو تصویر رو به نسبت موقعیت چشمان شما تنظیم میکرد. یعنی وقتی شما به جلو عقب یا چپ و راست حرکت میکردین تصویر هم جوری تغییر میکرد که به نظر شما یک تصویر سه‌بعدی بیاد. این هم یک کلایدوسکوپ یا زیبابین 6 وجهی بزرگه که میتونین برین داخلش. خب خیلی چیز جالبی بود. چه باله، شبیه دکتر استرنج هم هست، هم شبیه اینسپشنه هم شبیه دکتر استرنج. اینجا موزه هولوگرام تموم شد و وارد موزه ایلوژن شدیم. از اون طرف نگاه میکنیم مکعبه و از این طرف یه دونه آینه این شکلی از وسط گذاشتم. این تصویر انیشتینه ولی وقتی میری جلو میبینی که از عکس یه سری چیزای کوچیک‌تر تشکیل شده. این 3 تاست یا 2 تا؟ این 2 تا خطا صافن ولی به خاطر این خطایی که اینجوری به کانون رفتن منحنی دیده میشن.
اینجا صومعه جواریه. صومعه و کلیسا با هم تفاوت دارن. کلیسا به یک ساختمان مذهبی اطلاق میشه، در صورتی که صومعه یک جامعه مذهبیه با مجموعه ای از ساختمان ها. برای من که فرق کلیسا و صومعه رو نمیدونستم، خب این تفاوت جالب. صومعه جواری بر ارتفاعاتی قرار گرفته که میشه از اونجا شهر متسقطا رو دید. این شهر هم آثار معماری ارزشمندی داره، هم در نقطه استراتژیکی قرار گرفته و به طور کامل توسط کوه‌ها احاطه شده. تا قرن ششم که پایتخت به تفلیس انتقال پیدا میکنه، پایتخت گرجستان اینجا بوده. اما متسقطا به دلیل کلیساهای متعددی که داشته مرکز دینی گرجستان باقی میمونه و در قسمت بعد از این شهر و کلیسای معروفش به اسم سویتسخوولی بازدید میکنیم. صومعه جواری اواخر قرن 6 میلادی تکمیل میشه و در سال 1994 هم در فهرست جهانی یونسکو ثبت شده. جواری در زبان گرجی به معنای صلیبه و تاریخ این صومعه برمیگرده به قرن 4، زمانی که خانم نینای مقدس به اینجا میاد تا دین مسیحیت رو در گرجستان ترویج بده. اولین صلیب رو با شاخه های درخت انگور و گیسوان خودش در این مکان میسازه و صلیب هایی که در گرجستان زیاد هم دیده میشن به همین دلیل هست که حالت آویزون دارن و محور افقی صلیب از دو طرف افتاده و آویزان هست، چون از جنس موهای این خانم بوده و تحمل وزن خودش رو نداشته و این مدل صلیب به صورت نماد در میاد و چون این خانم خیلی در گرجستان مورد احترام بوده به همین دلیل در خیلی از مکانهای گرجستان از این مدل صلیب استفاده میکنن. از صومعه جواری حرکت کردیم به سمت شهر گوری و موزه استالین. اول خانه کودکی های آقای استالین رو دیدیم که تا 4 سالگی در این خانه زندگی میکرده و فقط یک اتاق از این خونه متعلق به خانواده استالین بوده. پدر آقای استالین کفاش و دائم الخمر بوده و در زیرزمین همین خونه کار کفاشی انجام میداده. این سقفی هم که بالای این خونه میبینین ساختن بعدها در زمان شوروی ساختن برای اینکه این خونه حفظ بشه و خراب نشه.
استالین فوبیای پرواز داشته و بیشتر ترجیح میداده که به قطار سفر کنه. این واگن هم واگن شخصی آقای استالین بوده. واگن 83 تن وزن داره، شیشه‌های ضد گلوله است و تمام وسیله‌های داخلش متعلق به همون دورانه. Yes, I. Have a good day. در ادامه میخوایم از داخل موزه استالین دیدن کنیم. جمع‌آوری عکس‌ها و اشیای این موزه بیشتر جوری بوده که خوبی‌های آقای استالین رو نشون بده، چون استالین در گرجستان متولد شده و خب مردم گرجستان براش احترام قائلن. اینجا موزه استالین گفتن فیلم برداری ممنوعه، ولی خب مدارش میگیرن که این موزه زندگی نکرده. یک وقتایی باید دید دیکتاتورها در کودکیشون چه اتفاقاتی براشون افتاده، چه جور کودکی داشتن، چه جوری بزرگ شدن. منابع قابل اعتماد در مورد کودکی استالین خیلی کمه و بعضی از اطلاعات هم تضاد دارن. اما استالین خانواده فقیری داشته، تنها کودک خانواده بوده که از آبل جان به در میبره، به همین دلیل خیلی مورد علاقه مادرش بوده. قبلا گفتم که پدر استالین کفاش بوده و در بعضی از منابع دیگه میگن که خیاط بوده. بعدا خانوادهش رو ول میکنه، پدر آقای استالین میره تفلیس، در کارخانه کفاشی شروع به کار میکنه. گفتیم دائم الخمر بوده، در نهایت هم در یک دعوای خیابانی کشته میشه. مادر استالین هم در خونه مردم کار میکرده. یکی از افرادی که در خونش کار میکرده یه یهودی بوده که به استالین یا جوزف پول و کتاب میداده، یک جورایی مشوق جوزف بوده. اینجوری جوزف علاقه‌مند میشه به مطالعه، به سخنرانی و شعر. این بخش از موزه هم مربوط به دوران کودکی و تصاویری از معلمان و کتاب‌های درسی و اسنادی از اون دوران زندگی آقای استالین بوده. استالین در کلاس خودش شاگرد اول بوده، بورسیه مدرسه علوم دینی رو میگیره. اونجا مشغول به تحصیل میشه، همونطور که مادرش همیشه میخواسته استالین کیشیش بشه. اما استالین در دوران تحصیلش در این مدرسه به گروه‌های چپ ملحق میشه و از مدرسه دینی اخراجش میکنن. استالین تا زمان انقلاب روسیه در سال 1917 بارها دستگیر و به سیبری تبعید میشه. در هیچ کدوم از عکس‌های این موزه و عکس‌هایی که از آقای استالین منتشر می‌شده هیچ نقصی به چشم نمی‌خوره. فقط در یکی دو تا از تصاویر موزه میشه تشخیص داد
که دست چپ استالین کوتاه‌تر از دست راستش هست و در تصویر هم این عکس‌ها رو مشخص کردم. به علت آبله‌ای هم که در زمان کودکی میگیره چهره آبلگون و دوندون داشته. هر کسی این نقش‌های ظاهری استالین رو به تصویر میکشیده اعدام میشده. مرگ‌های بسیار زیادی رو به استالین نسبت میدن. از اونجایی که اکثر مرگ و میرها کشتار مستقیم نبودن، محاسبه تعداد قربانیان کار دشواریه. استالین حتی به خاطر انتقال جمعیت‌های قومی و قحطی اوکراین به نسل کشی متهم شد. 799,000 نفر آمار رسمی و مستند اعدام هاست بین سالهای 1921 تا 53. فقط نزدیک به 1,000,000 نفر در سیستم گولاگ جون خودشون رو از دست دادن. در کل مرگ 3 میلیون نفر رو به حکومت استالین نسبت دادن. البته طبق نظر افراد مختلف این رقم هم متفاوته و تا 9 میلیون نفر هم تخمین میزنن این مقدار رو. این عکسایی که دیدید و میبینید داستانش برمیگرده به کنفرانس تهران که استالین، چرچیل و روزولت به تهران میان به طور مخفیانه کنفرانسی برگزار میکنن. گویا شاه هم از این کنفرانس خبر نداشته. از بین این 3 نفر تنها استالین بوده که برمیگرده با محمد رضا شاه دیدار میکنه. این عکس هم مربوط به همون دیداره. تو ویدیوی امارت عین‌الدوله گفتم که محل اقامتشون در اون امارت بوده، اما واقعا سندی که این موضوع رو تایید کنه پیدا نکردم. فقط تابلو معرفی خود امارت عین‌الدوله است که این موضوع رو اینجوری بیان میکنه. اینجا هم دفتر کار استالینه. در نهایت مرگ استالین هم شبهه برانگیز بوده. دلیل مرگ 60 سال بعد در یک گزارش 11 صفحه‌ای منتشر میشه. مرگ طبیعی و بر اثر خفگی در اثر سکته مغزی. از موزه استالین حرکت کردیم به سمت شهر متسختا و کلیسای سوویتسخوولی. کلیسای سوویتسخوولی شاید معروفترین کلیسای گرجستان و متسختا هستش و خیلی از زوجها آرزوشونه که داخل این کلیسا ازدواج کنن. این کلیسا در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شده. سازه فعلی کلیسا در قرن 10 تمام شده و معماری کلیسا مربوط به دوره بیزانسه، یعنی قرون 6 تا 11 میلادی. اما سوویتسخوولی یعنی ستون زنده. یک داستانی که میگن اینه که ستونها دیوارهای این کلیسا 2 جداره بوده و وقتی جنگ میشده مردم پناه می آوردن به این کلیسا و داخل این جداره ها پناه می گرفتن. انسان هم چون زنده است اسم ستون زنده رو به این کلیسا نسبت دادن. یک داستان دیگه هم هست که به نظر من ریشه در خرافات داره. اگه خواستین میتونین خودتون به این راجبش سرچ کنین. از نشانه‌های اصلی معماری بیزانس وجود گنبد و تاثیرپذیری از چهارتاق‌های ساسانی در طراحیه. اینم قبر واختانگ گرگاسالیه. مجسمه واختانگ رو در تفلیس دیدیم. این قبر واختانگ مادرش ایرانی بوده و همسرش هم از درباریان ساسانی، یا دقیق تر بگیم دختر هرمز سوم.
در مجاورت همین کلیسا و در شهر متسختا یه بازارچه زیبا هم هست که حالا میتونین سوغاتی بخرین یا صنایع دستی زیبایی داره. این خوراکی هایی هم که اینجوری حالت دراز داره اسمش اگه درست بگم چرچخلا بود. یه جورای شبیه پاسلوق خودمون بود، داخلش گردو بود و اون شیره روش هم خب با میوه‌های مختلف درست میکردن. یه ذره کت و کلوفتره. میخوایم بریم شبگردی ببینیم زندگی شبانه یا نایت لایف تفلیس چجوریه، بعدش هم میریم فابریکا. Still my child, and we
اومدم فابریکای کارخونه نساجی روسی بوده که خب فرسوده میشه ولی جدیداً تبدیلش میکنن به یه مرکز چند منظوره که بیشتر توش زندگی شبانه پر دوده من نمیتونم حرف بزنم. بیشتر توش زندگی شبانه شهری اتفاق میفته ولی خب توش بار داره، فضای کار اشتراکی داره، مغازه‌های لباس فروشی داره و همونطور که میبینیم بیشتر قشر جوونن که میان توی این فضا یا توی این فضا دارن حالا با هم دیگه معاشرت میکنن، با هم دیگه حرف میزنن، چه میدونم چیزای خاک برسری میخورن و اینا. ولی یکی از فضاهایی که زندگی شبانه توش اتفاق میفته اینجاست. ماشینا رو اینجا چیکار میکنن؟ توش عکس میگیرن اینجا. از این اتوبوس هاست که میری توش عکس میگیری. ماشینا رو دیروزمون که به اون تور چیز گذشت، شهر گوری. آخر شبم که رفتم فابریکا، جای جالبی بود، تجربه بدی نبود. الان ساعت 11 اگه الان ایران بود اینجا همه مغازه ها باز بودن، ولی حتی خود هتلی که من توشم ساعت 10 صبحونه میده. و حالا اینطوری که پرسیدم و با کسایی که اینجا بودن صحبت کردم، انگار بانک ها هم حتی ساعت 9 و نیم باز میشن. یعنی ساعت شروع زندگی توی گرجستان 9 و نیم 10، در صورتی که توی ایران ساعت 9 و نیم 10 کله ظهره.
میدان آزادی تفلیسه. میدان آزادی تفلیس مکان برگزاری جشن‌ها، مراسم‌ها، تظاهرات، چیزای این مدلیه، مثل حالا روز استقلالشون از روسیه یا انقلاب روزشون تو همین میدون برگزار میشه و خلاصه جشن‌ها و پیروزی‌هاشون رو تو این میدون برگزار میکنن دیگه، مثل میدون آزادی ما. جدا از این موضوع، این میدون از جذاب‌ترین جاهای دیدنی تفلیس به حساب میاد، به خاطر اینکه دور و برش کلی هتل و مرکز خرید و بار و کلاب و از اینجور چیزا. در سمت غربش هم که میشه اونور خیابون رستاولی قرار داره. خیابون رستاولی هم همینطور پر موزه و مرکز خرید و این داستان. خیابون رستاولی یه خیابون شهری به حساب میاد، مثل میشه گفت حالا خیابون تقسیم ترکیه یا خیابون ولیعصر خودمون که فعالیت‌های شهری توی این خیابون جریان داره. اینجا هم یه بازار دستفروشی یا آنتیک فروشیه به اسم درای بریج مارکت. کالاهای متنوعی داره، از چیزای هنری گرفته تا یادگاری‌های شوروی. اتفاقاتی که در ادامه میبینی صرفاً تجربه‌ایه که من در یک بخشی از سفرم به تفلیس داشتم. اصلاً به این معنا نیستش که تفلیس جای بدیه یا بخوام شما رو از رفتن به گرجستان دلسرد کنم. برعکس، کشور گرجستان بسیار زیباست و پیشنهاد میکنم که حتما در لیست مقاصد سفرتون قرارش بدین. خود من هم اگر موقعیتش پیش بیاد قطعاً بازم میرم گرجستان. تنها هدفم از گذاشتن تصاویر این دزدی که از من شد
اینه که تجربه‌ای برای شما بشه و از همچین اتفاقی پیشگیری کنین. بازم میگم کشور گرجستان کشور بسیار زیباییه و از نظر امنیت هم همینطور امنیت بسیار زیادی داره. سال قبل اگر اشتباه نکنم رتبه 10 رو داشته از نظر امنیت و اگه قسمت قبلی رو دیده باشین من نیمه شب بدون هیچ مشکلی کل شهر رو پیاده گشتم. نکته دیگه این که این اتفاق میتونست تو هر کشور دیگه برای من پیش بیاد. No, please. Oy geçsin görürsün siz semtini bilmesin. فهمیدین چی شد دیگه؟ دقیقا تو این لحظه جیبمو زدن. I don't have. نکن. I don't. Ay. نمیدونم تا کجای اتفاقات ظهر ضبط شده بود یا اصلا تا کجاشو منتشر کنم، اما از ظهر همه چی دفعه خاراشمی شد. داشتم همینجوری قدم میزدم به سمت خیابون مرجانشویلی، بعد همینجوری فیلم میگرفتم و اینا داشتم در واقع میگشتم دنبال یه رستورانی که حالا برم غذا بخورم. تو مسیر 2 زن با 2 دختر بچه اومدن گفتن که پول بده. گفتم ندارم و نمیدم و اینا. یه ذره اصرار کردن گفتن چرا داری باید بده فلان. پر آدم هم بود، نه که فکر کنید جای خلوتی بود، پر جای توریستی بود اصلا. هیچی گفتم ندارم و نمیدم. داشتم راه خودم میرفتم 2 بچه ها اومدن آویزون پام شدن، یعنی یکشون این پامو گرفت یکیشون اون پامو، نذاشتن راه برم. 2 زن ها هم یکی این دستمو گرفت یکی اون دستمو. بعد شروع کردن های و چوی و داد و بیداد و آی پول بده تو رو خدا ما گشتیم و از این داستان ها. مجموعا شاید 15 ثانیه نشد که اینا این بلا رو داشتن سر من می آوردن، ولی تا منو ول کردن چون فیلم زیاد میبینن اینو متوجه شدم. در جا دوزایر افتاد که اینا چیزی از من دزدیدن. به جیبام و اینا دست دادم بله $100 با 95 لاری از جیبم قشنگ کشیدن. پول خوردارم بر نداشته بودن، یعنی میدونستن اگه پول خورد بردارم و وزنش زیاده متوجه بشن. این 7-8 لاری هم شاید اونا بود. دویدم دنبالشون که آره پولمو پس بدید به انگلیسی. اونا هم پوچی بازی و وحشی بازی که نه ما پولتو بر نداشتیم. اینا همه مکالمات به انگلیسی بود. آره که من بهشون گفتم پولمو پس بدید. بعد یه سکیوریتی گارد هم اونجا بود، نمیدونم مال مغازه ها بود مال اون خیابون توریستی بود یا چی. به اون گفتم پلیس. اون زنگ زد به پلیس، یه ذره باشون حرف زد، بعد دید قانع نمیشن. منم در همون حین بهشون گفتم که داشتم فیلم میگرفتم دیگه، با همین دوربین داشتم فیلم میگرفتم و میرفتم. گفتم چه تصویر همتون چهره همتون واضح تو این افتاده، حالا نمیدونم فهمیدن یا نه، ولی با دست دوربین رو نشون دادم گفتم پلیس کامرا. اینا که گفتم یه بخشی از پولو پس دادن، دلاره رو پس دادن، یعنی قشنگم میدونستن کدوم پول قلم بتره. دلاره رو پس دادن، بقیه پوله رو نه. گفتم نه باید کامل بدید. هم میرفتن برای خودشون راهشون کشیده بودن میرفتن، منم دنبالشون. بعد تمام رستوراندارا اونجا نگاه میکردن که چه خبر شده و اینا. هیچی، خلاصه تا پلیس بیاد من پولم از اینا پس گرفتم. تهدیدشون کردم، اونا فوش و بد و بیراه و فلان و اینا. یکی از اون دخترها میگه اینا دختره خیابونی هم بدبختا معلوم نیست چه اتفاقاتی توی این خیابون برای این بدبختا میفته. اونم یکیشون هم شلوارشو کشید پایین، شورت البته پاش بود، شلوارشو کشید پایین که نه دست من نیست کو. نه ببین شلوارش هم کشید پایین.
خلاصه با فوش و فوشکاری چند تا فوش هم دادن ولی پولمو پس دادن. پولمو که پس دادن پلیس رسید، بهشون گفتم به پلیسا اونا مثلا انگلیسی بارشون نبود، باز حالا رفتارشون مؤدبانه اصلا نسبت به ایران یه مزیت. گفتم که داستان اینجوریه و اینا، یه چیزایی فهمیدن ولی نه کامل. من انگلیسی توضیح میدادم، اونا حالا کمابیش یکیشون بلد بود. نمیدونم کدوم ولی خوبه. آره گفتم که داستان اینه و اینا، گفتن باشه صبر کن. 2 تا پلیس دیگه اومدن، یکی هم بود یه ذره ساکن بود، انگلیسی بلد بود. اون یه ذره باز بیشتر توضیح داد، گفتش که کجا این اتفاق افتاده، ولی پلیسا بیشتر متوجه شدن. اون 2 تا پلیس لباس شخصی هم که جدید اومده بودن، اونا هم سوالاشونو پرسیدن، گفتن با همون بیا. گفتم کجا و چجوری؟ گفت میریم اداره پلیس، یه رو کاره، فقط یه برگه امضا میکنی که شکایتی نداری، پولتو پس گرفتی. گفتم باشه یه رو ببری. رفتم اونجا از ساعت 2 تا ساعت 5 منو نگه داشتن که مترجم بیاد. بعد حالا اون پلیسی که جلو در بود باز یه ذره رفت پیگیری کرد و اومد و اینا، گفت برو بالا. یعنی منو صدا کرد بالا. آره اون یارویی که استشاره گرفت یه ذره باز انگلیسی بلد بود ولی با کلی بد اخلاقی اینا، چی شد چطور بود فلان بود بسان بود، استشهاد رو گرفت و خلاصه امضا کردم اومدم بیرون. ناهارم هم که ساعت 5 توی خیابون مرجانیشویلی خوردم. جالب بود که ترک از آب در اومدن. من اول فکر کردم ترکی هم، بعد پرسیدم با ترکی پرسیدم، خیلی هم حال داد. پرسیدم ترک کجایی؟ این گفت آذربایجان. ولی خب بامزه بود، حال داد که حالا آدم میاد توی کشوری که هیچکی زبون نمیفهمه، حتی انگلیسی نمیفهمن، با یکی یه ذره ترکی حرف بزنیم. این بالونه رفت هوا. برم تا تست PCR نوسته بگیرم و برم خونه. فعلا